سلام دوستای عزیزم، به ریتم آشپزی خیلی خیلی خوش اومدید. ما تو کانالمون روزهای یکشنبه، سه‌شنبه و پنجشنبه با پخت انواع غذاها و دسرهای ایرانی و خارجی در خدمتتون هستیم. من امروز قصد دارم یکی از دلمه‌های بسیار بسیار جذاب و خوشمزه رو خدمتتون آموزش بدم. دلمه فلفل دلمه‌ای، بسیار جذاب و خوشمزه. حالا بزنید بریم سراغ مواد اولیش. فلفل دلمه‌ای 3 عدد ترجیحاً در 3 رنگ متفاوت، گوشت چرخ کرده 200 گرم، لپه پخته شده 4 قاشق غذاخوری، برنج پخته شده 4 قاشق غذاخوری، سبزی دلمه 6 قاشق غذاخوری شامل شوید و مرزه پیازچه و تره، 1 عدد پیاز کوچیک و همینطور پیازش سرخ شده 2 قاشق غذاخوری، کره محلی به میزان لازم، زعفران دم کرده به میزان لازم، رب گوجه فرنگی 2 قاشق غذاخوری، پنیر پیستا به میزان لازم، نمک، فلفل سیاه، زردچوبه و ادویه غذا به میزان لازم. ابتدای کار ما پیازمون رو رنده میکنیم با رنده ریز و بعد میخوایم گوشتمون رو با این مزه‌دار بکنیم و در واقع پیاز بوی ذوق گوشت رو به خوبی میتونه بگیره. من رنده میکنم و بعداً گوشتم رو بهش اضافه میکنم و اینها رو خیلی خوب با هم دیگه میکسشون میکنم به این ترتیب که میبینید و میذارم کنار و میرم سراغ تهیه بقیه مواد. فلفل دلمه‌ای که داریم من سرشون رو کات میکنم و در واقع میخوام که تخمه داخلش رو در بیارم برای اینکه تلخش میکنه و اینها رو با یک چاقوی دیگه انجام میدم. دقت میکنم که موقع کات کردن و بریدن در واقع خود دلمه اتفاقی براش نیفته و سالم بمونه، به خاطر اینکه موادی که قراره بعداً داخلش پر بکنیم از توش بیرون نزنه. به این ترتیب کاملا خالیش میکنم و سرش رو هم همینطور نگه میدارم که بعدا قرار استفادهش کنیم و روش بذاریم موقعی که مواد رو میخوایم در واقع توش پر کنیم. حالا میریم سراغ فلفل دلمه بعدی. ببینید دقت کنید اینا که من تهیه کردم کاملا توپل هستم و خیلی خوبم برای اینکه داخلش پر بشه. سعی کنید فلفل دلمه هایی که تهیه میکنید برای دلمه کاملا توپل باشن و در واقع فلفل دلمه کوچیک اصلا به درد این کار نمیخورن. و همینطور میریم سراغ فلفل دلمه بعدی. من یادم اولین باری که دلمه فلفل دلمه درست کرده بودم خیلی تلخ شده بود. بچه ببینید این یه تریک خیلی مهم داره، باید اینو به اصطلاح حتما در نظر بگیرید که فلفل دلمه‌ای باید تلخیش گرفته بشه موقعی که میخوایم برای دلمه استفاده بکنیم. من واسه همین آبو گذاشتم جوشیده و قبل از اینکه دلمه‌هامو با مواد پر بکنم و بذارمش برای پخت، اول میندازمش داخل آب جوش در حد چند دقیقه فقط، نه اینکه زیاد بمونه. میندازم و بعد آبکششون میکنم. این کار خیلی ساده در واقع میتونم بگم تلخی فلفل دلمه‌ایامو میگیره. البته من زیاد نمیذارم بجوشه که در واقع بعداً فلفل دلمه‌ایام وا بره، فقط در حد چند تا گل چند دقیقه باشه براش کفایت میکنه. همینطور چشمی هم نگاه کنیم متوجه میشین. الان من آبکششون کردم، ببینید در این حد که فقط تلخیش صرفا گرفته بشه. ما نمیخوایم که فلفل دلمه یامون وا بره، چون میخوایم توشو پر بکنیم و طبیعتا میخوایم که شکل خیلی مناسبی داشته باشه.
الان من میرم سراغ تهیه مواد داخل فلفل دلمه. اول کره رو گذاشتم داخل تابم، کاملا ذوب شده و الان همون گوشتی رو که با پیاز چند دقیقه ای در واقع مونده و طعم ذوق گوشت گرفته شده بهش اضافه میکنم و میذارم روی شعله گاز و یه کوچولو تفت میدم با کره که هم طعم بهتری بگیره و هم حالت خامی گوشت گرفته بشه و خوب داخل در واقع کره مزه بگیره. الان من ادویه هامو بهش اضافه میکنم. فلفل سیاه داشتیم، یه خورده فلفل سیاه میزنم و یه مقدار هم در واقع ادویه غذا داشتیم. اینا رو میزنم و خوب همشون میزنم و ترکیبشون میکنم و بعد سبزی دلمه‌مو بهش اضافه میکنم. سبزی دلمه‌مون حاوی تره، شوید و مرزه و پیازچه هستش. اینا رو خیلی خوب با هم دیگه میکس میکنم و یه مقدار با گوشت تفتشون میدم تا خامیش گرفته بشه و بعد بهش زعفرانمو اضافه میکنم و زعفرون که میدونید بوی خیلی خوبی داره و غذا رو خیلی خوش‌طعم و خوش عطر میکنه. الان وقتشه که پیاز سرخ کردم و بهش اضافه کنم. اگه پیاز سرخ کرده آماده نداشته باشین، یه پیاز رو بهتره که نگینی خورد کنید و سرخش کنید و همراه این غذا استفاده بکنید. من معمولا پیاز رو از قبل سرخش میکنم و آنچنان هم تفت زیادی بهش نمیدم. در حدی که نیم پز بشه کافیه و داخل غذاها معمولا از همین پیاز استفاده میکنم. الان دیگه وقتشه که لپه رو بهش اضافه کنیم. لپه پخته شده داشتیم که به این ترکیب اون اضافه میکنیم. فقط حتما خاطرتون باشه که لپه حتما و حتما باید با آب بسیار سرد پخته بشه. یعنی شما لپه رو بهتره که با آب بسیار سرد بذارین که بپزه و بعد داخل موادمون ازش استفاده بکنید. برنج هم برنج پخته شده داشتیم. 4 قاشق غذاخوری به موادمون اضافه میکنیم و میکسشون میکنیم. و الان وقتشه که زردچوبمون رو به مواد اضافه بکنیم و زردچوبه میدونید که رنگ فوق‌العاده خوبی به دلمه میده. واسه همین توی این مرحله من اضافه میکنم و ترکیبمون یه ترکیب یک رواق شد الان. و وقتشه که من بهش رب گوجه فرنگیمو اضافه بکنم. رب گوجه فرنگی رو من با آب میکسش کردم تا یه مقدار حالت روونتری داشته باشه و با ترکیباتمون خوب میکس بشه و بعد با موادم خوب میکسش میکنم و اجازه میدم که مواد خیلی خوب به خورد همدیگه برن و داخل کره خیلی خوب با همدیگه در واقع تفت بخورن و سرخ بشن و طعم و مزه‌ش رو به همدیگه بدن. الان آماده است که در واقع دلمه‌هامون رو باهاش پر کنیم. ما 3 تا در واقع فلفل دلمه‌ای داشتیم. من ترکیباتم رو به 3 قسمت مساوی تقسیم کردم و هر کدوم از دلمه ها رو با اینا میبینی که پر میکنم و کاملا با قاشق فشار میدم تا همه قسمتاش در واقع پر بشه از موادمون و بعد سرش رو قرار میدم و میذارم کنار. و بعد بقیه فلفل دلمه من به همین ترتیب دونه دونه پرشون میکنم و در واقع موادش رو پر میکنم و سرش رو روش میذارم و میذارم کنار. بچه ها ببینید من میخوام در نهایت بعد اینکه فلفل دلمه‌ام یه خورده جا افتادن داخل سسش پنیر پیتزا هم اضافه بکنم. ولی الان این کار انجام نمیدم و فعلا فلفل دلمه رو با مواد پر میکنم و داخل در واقع تابهشون میذارم و اجازه میدم یه خورده که در واقع بپزه. بعد من پنیر پیتزا رو هم بهش اضافه میکنم. الان داخل تابمون کره انداختم یه مقدار که این ذوب بشه. من یه سوسی رو که با گوجه فرنگی و آب درست کردم
ببینید کاملا یه سس غلیظیه، من بهشون اضافه میکنم و اجازه میدم که خیلی آروم با این سس در واقع بپزن. من سرش رو هم گذاشتم تا فلفل دلمه‌ای ها یه مقدار بپزن. بعدش یه خورده جا افتادن، سر فلفل دلمه‌ای رو برداشتم و یه کوچولو پن پیتزا بهشون اضافه میکنم. دقت کنید که نیاز نیست زیاد پن پیتزا بزنید، چون ما نمیخوایم که سر در واقع اون فلفل دلمه‌ای همون زیاد باز بمونه. در حد چند تیکه پنیر پیتزا کفایت میکنه. این کار باعث میشه که هم طعم خوبی به به در واقع فلفل دلمه میده و از طرف دیگه هم وقتی که در واقع این سر فلفل دلمه یا رو بعد از پخت برمیداریم یه حالت خیلی جذاب و شیکی میشه، چون این در واقع حالت کشسانی پنیر پیتزا جالب میشه. برای همین من پنیر پیتزا این موقع اضافه میکنم و بعد در واقع اون سرش رو دقت بکنید که حتما بذارین که خوب در واقع چفت بشن و حتما شعله آروم باشه، زیاد گل آنچنانی نکنه تا خوب پخته بشه و موادش از توش بیرون نریزن. زمان پختم 1 ساعت کفایت میکنه، چون قبلا توی آب جوش اینا کاملا نرم شدن. اگه خوب پخته بشه نتیجه کار این فلفل دلمه‌ای خوشگلمون میشه، بسیار خوش رنگ و خوشمزه. تقدیم به شما دوستای گلم. امیدوارم که از برنامه امروز هم لذت برده باشین. حتما تهیه بکنین، خیلی خیلی خوشمزه است. بچه ها مخصوصا خیلی دوستش دارن، نوجوان هم همینطور. خیلی در واقع حالت جذابی داره. همطور که گفتم وقتی درش رو هم برمیداریم این پنیر پیتزاها خیلی جذابش میکنن. من اینو تقدیم شما میکنم و طبق روال هر هفته ما 1 شنبه، 3 شنبه و 5 شنبه خدمتتون هستیم. دوستای گلم اگر از این برنامه خوشتون اومد لطفاً با لایک و سابسکرایب منو حمایت بکنید. تا برنامه دیگه، خدا نگهدار.